اگه بخوای حساب تلگرامتو پرمیوم کنی که خیلی از محدودیت‌ها برات برداشته بشه، یا بخوای استار خریداری کنی که پرداختای درون برنامه تلگرامو باش پرداخت کنی، توی ایران به صورت مستقیم نمیتونی این امکاناتو خریداری کنی، ولی یه راه در رو داره که توی این ویدیو کامل بهت توضیح میدم. خب همونطور که میدونید تلگرام این روزها خیلی ترند شده و خیلی ها که قبلا هم استفاده میکردن دوباره برگشتن و دارن از تلگرام استفاده میکنن. دلیل اصلیش هم اینه که ایردراپ ها یا ربات تلگرامی اومده که به کاربراشون پاداش میدن. همین باعث شده که خیلی ها بیان سمت تلگرام و از این پلتفرم استفاده کنن. واقعا هم کاربری باهاش راحته و امکانات خیلی خوبی داره. دو تا امکانی که تلگرام داره، یکیش اینه که شما اکانتتون رو میتونید پرمیوم کنید و خیلی از محدودیتاش برداشته میشه. مثلا چند تا از امکانات پرمیوم بخوام بهتون بگم، یکیش اینه که سقف تعداد کانال هایی که میتونید عضو بشید خیلی بیشتر میشه. الان اگه چند تا کانال مثلا 500 تا عضو باشین، بهتون پیغام میده که دیگه نمیتونید کانال بیشتری عضو بشین. ولی اگه پرمیوم باشه این موضوع براتون حل میشه. موضوع بعدی این که شما اگه پرمیوم باشین، تعداد از لیست هایی که میتونید اضافه کنید به تلگرامتون خیلی بیشتر از 2 تاست. در حال حاضر اگه 2 تا اد لیست داشته باشین بهتون پیغام میده که باید یکیشو حذف کنید. یا مثلا میتونید استوری بذارین توی تلگرام، حجم دانلود و آپلودتون بیشتر میشه و خیلی امکانات دیگه، مخصوصا برای کسانی که با ایردراپ های تلگرامی سر کار دارن، چون کسانی که پرمیوم هستن معمولا پاداش بیشتری میگیرن. ولی خب همونطور که اول ویدیو خدمتتون گفتم، توی ایران به صورت مستقیم نمیتونید از تلگرام اکانتتون رو پرمیوم کنید، ولی یه راهی هستش که میتونید به راحتی با ارزهای دیجیتال این کار رو انجام بدید که در ادامه ویدیو بهتون کامل توضیح میدم. دومین کاری هم که توی این ویدیو قرار انجام بدیم خرید کردن استاره. استار توی تلگرام دقیقا مشابه به یک پوله که میتونید باهاش خریدهای درون برنامه رو انجام بدین. اگه با ربات تلگرامی مثل ماژور، کرز و مابقیشون کار کرده باشین، بعضی از قسمت ها شما باید با پرداخت استار اون مرحله رو خرید کنید یا پاداشش رو دریافت کنید. و خب همونطور که میدونید استار توی ایران به صورت مستقیم قابل خریداری نیست، چون ما تحریمی و امکان پرداخت بین‌المللی نداریم، ولی میتونیم از طریق ارزهای دیجیتال این خرید رو انجام بدیم که توی ویدیو این دوتا کار رو با هم انجام میدیم و مراحلش رو کامل بهت توضیح میدم. اولین موردی که میخوام خدمتتون توضیح بدم اینه که ما چطوری استار خریداری کنیم و ارسال کنیم به تلگراممون، و دومیش هم که خرید حساب پرمیوم تلگرام. برای این دوتا کار شما باید وارد سایت فریگمنت بشین که آدرسش رو توی کامنت اول قرار دادم. کافیه که روش کلیک کنید، یه لینکیه و همچین سایتی براتون بالا میاد. نگاه کنید تب استارز داره این بالا، روش کلیک کنید همچین صفحه‌ای براتون میاره که اولین گزینش اینه که شما 50 تا استار رو اگه بخواین خرید کنید قیمتش 14 صدم ارز تن هستش. ارز تن ارز خود شبکه تن هست که مال تلگرامه. اگه با ارز تن و کیف پول تونکیپر آشنا نیستین، حتما ویدیویی که لینکش این بالا قرار دادم رو ببین. اول باید کیف پول تونکیپر رو نصب کنی و بعد توی صرافی که بهت معرفی کردم مقداری ارز تن خریداری کنی و ارسال کنی به کیف پول تونکیپر. چون میخوام روشی که بهت بگم باید حتما ارز تن و کیف پول تونکیپر رو از قبل داشته باشی. پس توی اون ویدیو که لینکش هم توی دیسکریپشن برات نوشتم، میتونی هم کیف پول تونکیپر رو نصب کنی و همین که یک مقداری ارز تن خرید کنی و ارسال کنی به کیف پول تونکیپر. میزان ارز تونی که نیاز دارین بسته به خریدتون داره. الان توی ویدیو بهت میگم که اگه هر مقدار استار بخوای خرید کنی چقدر هزینه‌شه که بعد بتونی همون مقدار تون خریداری کنی. خب 50 تا استار میشه 14 صدم ارز تن که الان هر واحد تن حدوداً $5. یعنی ارزش 50 تا استار الان $1 که میشه حدود 60,000 تومان. اگه بخوایم 500 تا استار خریداری کنید که 1/4 که حدوداً $7 میشه. خب خودتون هم باید حساب کنید که چند تومان میشه. پس هر واحد تن الان $5، ولی شما باید همون لحظه‌ای که میخواین خرید کنید برید توی صرافی و قیمت لحظه‌شو ببینید. شاید بالاتر از این عدد باشه، شاید پایین‌تر باشه. و اگه این شومو رو که بزنید میتونید لیست مابقی استارها رو ببینید که هر کدوم
چقدر ارزششه. اگر هم خواستین مثلا 300 واحد استار بخرین که توی این لیست نبود، کافیه که اینجا مقدارش رو وارد کنید، میزنید مثلا 300 تا استار. خب الان به صورت تستی 500 تا استار میخوام خرید کنم و ارسال کنم به تلگرامم. برای این کار باید اول یوزر آیدی تلگرامم رو اینجا وارد کنم. خب میریم توی تلگرام و روی این 3 تا خط کلیک میکنیم و باید بریم توی قسمت مای پروفایل. توی مای پروفایل شما حتما باید اینجا یوزر آیدی داشته باشین. اگه یوزر آیدی نداشتین روش کلیک میکنید و یک آیدی که قبلا استفاده نشده باشه رو باید براش تعریف کنید. خب الان این یوزر آیدی منه، اینو میام کپیش میکنم، روی گزینه کپی یوزر نیم میزنم و برمیگردم توی سایت فرگمنت و این بالا یوزر نیمم رو پیستش میکنم. بعد از اینکه یوزر نیمتون رو پیست کنید و بیاین پایین، آیدی رو براتون پیدا میکنه و آیکونش رو اینجا بهتون نشون میده. نگاه کنید، آیکون من اینه. اگه پیدا نکرد یعنی یوزر آیدیتون رو به درستی وارد نکردید. اگه اینجا اشتباه یوزر آیدی وارد کنید، این مقدار استاری که خرید میکنید ارسال میشه برای یک شخص دیگه. پس اینو حتما خیلی دقت کنید که آیکونتون یا همون عکس پروفایلتون دقیقاً بهتون باید نشون بده و مال خودتون باشه. خب گزینه دومم که خدمتتون گفتم تعداد استاری که میخواین خریداری کنید و وارد میکنید و کافیه که اسکرول کنید به سمت پایین، روی گزینه بای کلیک کنید. اینجا وصل میشه به کیف پول تونکیپر. کیف پول های مختلف میتونید روی شبکه تون استفاده کنید، ولی پیشنهاد خودم کیف پول تونکیپره. پس تمام آموزشایی که بهتون میدم با کیف پول تونکیپره. خب روی گزینه بای استار میزنیم. اینجا هم بهتون دوباره گفته که شما اگه 300 واحد خریداری کنید میشه این تعداد. خب من میخوام 500 واحد خریداری کنم، پس اینو لغوش میکنم، میرم بالا، اینجا تعداد رو میذارم روی 500. خب اینجا 500 رو انتخاب میکنم و روی گزینه بای کلیک میکنم. به مشخصات رو میده که این 500 تا میشه 1.4 ارز تون و کافیه که روی گزینه بای کلیک کنم. اینجا وصل میشه به کیف پول تونکیپر. اگه قبلا وصلش نکرده باشین همچین پیغامی براتون میاد که ازتون میخواد به کیف پول تونکیپر وصلش کنید. وقتی که کیف پولتون باز میشه بعد 1-2 ثانیه صبر کنید که همچین پیغامی براتون بیاد. نگاه کنید اینجا بهتون گفته که 1.4 ارز تون هزینهش میشه و من قبلا این مقدار رو توی کیف پولم داشتم و یک مقدار خیلی کمی هم که در حد 1 سنت بابت هزینه شبکه از من کم میکنه. کافیه که اینو تا آخر بکشم و تراکنش رو تایید کنم. خب اینجا رمز کیف پول ازم میخواد، بهش میدم و دوباره برمیگردم توی سایت فرگمنت. الان اینجا همچین پیغامی برام میاد که باید منتظر بشم که تراکنش تایید بشه و بعد از اینکه تراکنش تایید بشه اون مقدار استاری که خریداری کردیم ارسال میشه به تلگرامم. اگه این ویدیو برات مفید بوده ممنون میشم ویدیو لایک کنی، کامنت بذاری، اگه بتونی کامنت انگلیسی بذاری که خیلی بهتره و همینطور کانال سابسکرایب داشته باش، زنگ بهشم بزن. هر گونه خبر جدید در مورد ایردراپ ها و ارزهای دیجیتال بیاد حتما توی کانال بهتون اطلاع رسانی میکنم. این مرحله احتمال داره بین 1 یا 2 دقیقه تا شاید 40 دقیقه طول بکشه. فقط کافیه که شما صبر کنید تا همچین پیغامی رو ببینید که بهتون گفته 500 واحد استار ارسال شده برای این شخصی که اسمشو اینجا نوشته. خب اگر روی گزینه بای بزنید میتونید دوباره استار خریداری کنید. من میرم توی تلگرام که بهتون بگم که استارها رو اگه دریافت کنید چه شکلیه و کجا میتونید چک کنید. خب توی تلگرام که برین خود تلگرام براتون پیام میفرسته که متن پیامش دقیقاً به این صورته. نگاه کنید گفته که 500 واحد استار برات ارسال شده. پس اولین موردی که میتونیم چک کنیم اینه که خود تلگرام بهمون پیام میده که چه مقدار استار خریداری کردین. مورد دومی که میتونید باز چک کنید یا جای دیگه که میتونید چک کنید روی این 3 خط بزنید و کافیه که روی گزینه ستینگ کلیک کنید. یکم که اسکرول کنید به سمت پایین میبینید که اینجا قسمت مای استار براتون اضافه شده اگه قبلا استار نداشتین و جلوش تعدادش رو بهتون نشون میده. من قبلا یک مقداری داشتم، الان 500 تا هم بهش اضافه شده.
پس این دوتا روشی که شما میتونید چک کنید که اگه استار خریداری کردین مطمئن بشین که واریز به تلگرامتون شده. خب برمیگردیم تو سایت فرگمنت. این از خرید کردن استار برای تلگرام بود که سعی کردم خیلی ساده و کامل بهت توضیح بدم، ولی هر جایی برات سوال پیش اومد حتما توی کامنت ها بنویس. شما با داشتن استار خیلی از تسک های ربات تلگرامی رو به راحتی میتونید انجام بدین و با انجام دادن اون تسک ها معمولا پاداش بیشتری دریافت میکنید. خب مورد بعدی داشتن یک حساب تلگرام پرمیومه که خیلی از محدودیت هایی که اول ویدیو خدمتت گفتم و برات برطرف میکنه. کافیه که بیاین توی همین سایت که باز لینکش توی کامنت اول برات قرار داده بودم، میای توی تب پرمیوم. اینجا کافیه که روی گزینه بای پرمیوم فور یوزر کلیک کنید و لیست اشتراکایی که شما میتونید خرید کنید و بهتون گفته. اولین گزینش 1 ساله است، یعنی شما اشتراک 1 ساله رو میتونید خریداری کنید که الان 52% تو تخفیفه و قیمتش میشه 5.47 ارز تن که معادل دلاریش هم اینجا بهتون گفته حدوداً 29 دلاره که با دلار 60 تومن هم بخوایم حساب کنیم حدوداً 1,800,000 میشه. حساب دوم یا اشتراک دوم 6 ماه هست که حدوداً 16 دلاره و سومیش 3 ماه هست، یعنی اشتراک 3 ماهه خریداری میکنید که 12 دلاره. بسته به نیازتون میتونید هر کدوم از این اشتراکا رو که خواستین خریداری کنید. برای خرید کردنش هم کار خیلی ساده است. برای مثال من میخوام 3 ماهه رو خریداری کنم، روش کلیک میکنم و اینجا این بالا حتما باید یوزر آیدی تون رو وارد کنید که یوزر آیدی رو خدمتتون گفتم چطوری باید پیداش کنید. خب من قبلا یادداشتش کرده بودم، اینجا پیستش میکنم و مجدد چک کنید که حتما اینجا آیکونتون و اسمتون رو بیاره، یعنی همون لوگویی که توی پروفایل تلگرام گذاشتین و اسمی که براش تعریف کردن. این خیلی مهمه چون خیلی وقتا آیدی رو یک ذره پس و پیش بندازین برای یک شخص دیگه شما خرید و انجام بدید. بعد از اینکه گذاشتین کافیه که روی گزینه گیفت تلگرام پرمیوم بزنید و دقیقاً به همین شکل روی گزینه بای گیفت میزنید، تراکنش روی کیف پول تونکیپر میاد و خریدتون رو انجام میدید. که برای خرید ارز تون هم خدمتتون گفتم یک ویدیو قبلا تهیه شده، کافیه که شما توی دیسکریپشن برین و روی لینک آموزش خرید ارز تون کلیک کنید. هم آموزش ثبت نام توی صرافی ایرانیه و همین که خرید ارزتون و ارسالش به کیف پول تونکیپر. خب بعد از اینکه شما تراکنش رو تایید کنید معمولاً بین چند دقیقه تا چند ساعت طول میکشه که حساب تلگرامی شما پرمیوم بشه. برای چک کردنش هم کار خیلی ساده است. دوباره میان توی قسمت ستینگ تلگرام، اگه حسابتون پرمیوم باشه دقیقاً به این شکل بهتون نشون میده که حساب شما پرمیومه. میتونین به راحتی استوری بذارین، اد فولدرهای مختلف بذارین، بیش از 2 تا، توی کانالهای مختلف عضو باشین بیش از 500 تا و خیلی امکانات دیگه که توی گوگل اگه سرچ کنید امکانات پرمیوم کامل براتون میاره. و مخصوصا دوستانی که توی ربات تلگرامی یعنی ایردراپ ها دارن شرکت میکنن، اگه حسابتون پرمیوم باشه معمولا پاداش بیشتری بهتون میده، یه امتیاز بیشتر نسبت به بقیه میتونید دریافت کنید. این از کلیت آموزش خرید استار و اکانت پرمیوم برای تلگرام. هر جایی براتون سوال پیش اومد حتما توی کامنت ها بنویسید، سعی میکنم در اولین فرصت بهتون پاسخ بدم. اگه علاقه‌مند به ایردراپ های تلگرامی هستین، یک پلیلیست این کنار گذاشتم، روش کلیک کن. مراحل ثبت نام، برداشت و فروش پاداش ایردراپ های تلگرامی رو به صورت کامل داخلش توضیح دادم. امیدوارم بهترینا برات اتفاق بیفته. موفق و پرسود باشید.